پروردگار عالم قلوب ما و شما را و قلوب اولاد ما و شما را پر از نور امیرالمؤمنین علیه السلام و نور ولایت ایشان و نور محبت و ایمان به ایشان و ائمه اطهار علیهم السلام بفرماید. و پروردگار عالم ما را و ضراری ما را بر این راه تا روز قیامت ثابت قدم حفظ بفرماید. و پروردگار عالم گذشتگان ما را رحمت و مغفرت بفرماید و شفاعت سید الانبیاء رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم را شامل حال آنها بفرماید و بهترین لذات و بهترین طعامها و بهترین شرابها و بهترین درجات بهشتی را با آبروی امیرالمؤمنین علیه السلام این ایام و همه ایام تا ابدالآباد نصیب آنها بفرماید. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. پروردگار عالم را سوگند می‌دهیم به حق حبیبش حضرت خاتم الانبیاء صلی الله علیه و آله و به حق برادر از جان عزیزتر ایشان حضرت امیرالمؤمنین علیه السلام و به حق دختر عرش اختر ایشان صدیقه طاهره سلام الله علیها و به حق سبت اکبر امام مجتبی علیه السلام و به حق امام شهید حضرت سید الشهداء امام حسین صلوات الله علیهم اجمعین. پروردگارا به حق هؤلاء الطیبین الطاهرین صل علی محمد و آل محمد و عجل لولیک الفرج. اللهم عجل لولیک الفرج. اللهم عجل لولیک الفرج. اللهم عجل لولیک الفرج. اللهم عجل لولیک الفرج وانصره نصرا عزیزا وافتح له فتحا مبینا واقسم ظهور اعدائه وسود وجوه مخالفيه وكثر شيعته وانصاره وجنوده واجعلنا من جنوده وشيعته وخيرة تلامذته واصحابه. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن عدوهم. پروردگار عالم فرج مولای ما حضرت بقیت الله فی العالمین سلام الله علیه را برساند و کمر دشمنان ایشان را بشکند و شیعیان مخلص ایشان را هرچی بیشتر بفرماید و پروردگار عالم خائنین به حق ایشان را روسیای دنیا و آخرت بگرداند و پروردگار عالم عذاب و نقمتش را هلاک را بر دشمنان و منکرین 12 امام علیهم السلام به اسرع حال نازل بفرماید. اللهم صل علی محمد و آل محمد.